سلام، خیلی خوش اومدیم به بلاگی دیگه با من 17 فروردین تولد من بود. ما رفتیم بیرون و یه بامیه خوردیم که شد 40,000 تومن و بعد از اون رفتیم یه خورده دور زدیم، رفتیم دروازه قرآن و بعد از اون رفتیم که بریم برای شام. رفتیم هفت خان و وقتی وارد شدیم خیلی جای خوشگلی داشت، خیلی آروم بود و خیلی نشیمنگاهش خیلی واقعا خوشگل بود و منومون رو آوردن و ما هم نفر یه سیخ جوجه و برنج و اینا رو سفارش دادیم با خرت و پرت. دوغمون رو آوردن و دیگه داریم میبینین دیگه تصاویر گویای خوشمزگیش هستن، تو چرا اصرار داری اینو بدمزه کنی؟ و خیلی خوشمزه بود، انقدر زیاد من اضافه آوردم و جمع کلش شد 1,727,500. خیلی محیط خوشگلی داشت. بعد رفتیم یکم چغاله اندونه یه خورده خرت و پرت و کیک خریدیم که شد 520,000 تومن. فردا میبینمتون.